سلام دوستای عزیز، امروز به چینل شیف مانی شیرا خوش آمدین. من خواستم که امروز زمرد پلو تیار کردنش براتون نشان بدم. سی دسته پالک توتا میکنم. در بین یک دانه دیگ مندازم، دو گیلاس چایخوری آب میریزم بالایش. برای 3 دقیقه میمونم که جوش بخوره، به خاطر که اگه زیاد جوش بخوره رنگ سبزش خدا خراب میکنه و رنگ نسواری تبدیل میشه. حالا شما ببینید که من اینه چه قسم تیار میکنم. میمونین شپت میکنیم برای 5 دقیقه. من مسید سبزی را که من جوش دادم مابین یک مکسر مکسش کردم که آب سبزش را بگیرم. شما هر قسم که خوش داشتین اونم میتونین که آبش را بگیرین. نیم گیلاس روغن ضرورت داریم، گیلاس چایخوری، نیم گیلاس هم آب ریختم والش، 1 قاشق نانخوری نمک، 1.5 پیاله چایخوری آب سبزی تیره، 1 قاشق نانخوری 4 مساله برنجکارا ضرورت داریم. اینجا 4 گیلاس چایخوری برنج باسمتی تر کردگی دارم، 2 ساعت ترش کردیم. حالا ما بین دیگ مندازیم جوشش میدم. حالا سر دیگه خود بسته میکنیم، 7 دقیقه برنج جوش میدیم. من براتون نشان میدم که چه قسم میشه. بعدا صاف میکنیم برنج. برنج بار میبینین 3 توتا میشه. برنج تیار شده، صافش کردیم. حالا مندازم آب سبزی تیار کرده بودم میریزیم بالایش. حالا برنج خوب مخلوط میکنیم، میمانیمشه برای 5 دقیقه که ما شما مگی میفهمیم که برنج چه قسمی دم بدیم. خواهی کار ماست که بگویم.
درخواست میکنه برنج ما آبش خشک میشه. بالایش یک دانه ارمونی فایل هم ماندیم. باز به خواست خودتون است که ارمونی فایل میمانید، یعنی سرش یک ارمونی فایل میمانم، تکرم میمانم، دمش میتونم برای 20 دقیقه. بعد از 20 دقیقه برنج ما تیار شد. حالا مخلوطش میکنم. برنج کشیدیم مبین یک قوری. حالا ما کباب مرغ تیار کردیم، او را ما بالش میمانم. سبزی را تیار کردیم. سبزی را همراه کباب در قسمت دوم و سیومش میبینین. حالا نان ما تیار شد برای سرو کردن. ما ببینم تستش که چه قسم آمده. خدا کنه ویدیوی من خوشتان آمده باشه. سر عکس ما سرچ کنین، لایک کنین، کامنت کنین، شیر کنین. وقتی که سر عکس ما شما سرچ میکنین از این مانا میته که شما همیشه ویدیوی آینده مرا میبینین. تشکر از این کامنت های پرمحبتتان، از سابسکرایبتان. تشکر بسیار زیاد. خداوند نگریتانه. شما را به خداوند سپردیم. با من خدا.